چه حرفی داشتید با شریکتون میزدید که اینقدر دیر کردید آقا فرهان؟ تو از کجا فهمیدی من دارم با اون حرف میزنم؟ از دفترتون اصلی کی اومده بود؟ ماشینتون آورده بود. اون بهمون گفت. مادر تو اتاقشه؟ بله. فرهان تو کار خوبی نمی کنی. مگه چه کار اشتباهی کردم؟ تو بین زرین و تارا نمیتونی تعادل برقرار کنی. شاید این از ذهنت نمیتونه بیرون بیاد که اون همسر آرمان بوده و قسم میخورم مادر همچین چیزی نیست. وقتمون توی هر شرایطی که شده باشه من تارا رو همسر خودم قبول دارم. فقط با قبول کردن نمیشه بگی همسرته. بعضی وقتا برای ثابت کردنش باید خیلی تلاش کرد، کاری که تو نمی کنی. من تلاش نمی کنم مادر. من برای خوشحالیش اون هرچی بخواد من انجام میدم. خودتون به هم بگین چی کار کنم. تو اشتباه کردی اونو به حال خودش گذاشتی پسرم. جوری که اون امروز آرمانو یاد میکرد و گریه میکرد جیگرم آتیش گرفت. فرهان ما خیلی اشتباه کردیم که اونو با خاطرات آرمان تنها به حال خودش گذاشتیم. تو بهش این اطمینانو بده که همیشه کنارش میمونی تا اون غم و دردشو باهات شریک بشه. تو به اون این اطمینانو بده که در هر شرایطی کنارش میمونی. لطفاً بهم قول بده پسرم که همه غمهای زندگیشو دور کنی. قول میدم مادر. دیگه فرصت همچین شکایتی رو بهتون نمیدم. خاله، مامان. چی شده؟ چی شده زرین؟ چی؟ الو؟ وای وای. بس کن دیگه زرین. یه خراش کوچیک زود خوب میشه، مگه نه نصرت؟ آره زرین، من کاملا خوبم دخترم. مامان چه نیازی بود وسط خیابون پیاده بشی؟ دخترم اونم اشتباهی نداشت. دوستش بهش زنگ زده بود، اونم باید با عجله میرفت. من بهش گفتم که منو پیاده کن، من خودم میرم. نمیدونم یهویی ماشین از جلو اومد و به من زد. نصرت ماشین جلو نیومده، تو جلوی ماشین رفتی. به خاطر همین تصادف کردی. وای آبجی، شما دارید شوخی میکنید. من اینجا دارم از درد میمیرم. فرهان پسرم، میتونی کاظمو بیرون صدا بزنی؟ اون از ترس نمیتونه داخل خونه بیاد. من کاظمو صدا بزنم؟ پسر خالت دهن مرگ رفته، تو هنوز کینه رو نمیتونی از خودت دور کنی؟ برو پسرم اونو صدا بزن. آبجی، من که میگم شماها امشب همینجا بمونید. نه نصرت جان، تارا توی خونه تنهاست. در ضمن تو هم به استراحت نیاز داری. نه خیر آبجی، همتون اینجا بمونید. تنهایی دلم خیلی تنگ میشه. شما وقتی باشید حالم زود خوب میشه. خاله لطفاً امشب بمونید. آره آبجی، زرینم دلش میخواد. لطفاً اینجا بمونید دیگه. برو زرین، برو برای هممون چایی درست کن عزیز دلم. بله مامان. وای آبجی، اون راننده خیلی بدجور ماشینشو بهم زد. من همونجا سرم گیج رفت و افتادم. همه استخونهای بدنم درد میکنه آبجی، خیلی درد دارم.